تو 10 دقیقه آینده قرار داستان واقعی 150 نفری رو بهت بگم که دیدگاهشون از یک حادثه مشترک باعث شد عده‌ای از اونا تا مرز خودکشی برن و عده‌ای خیال کنن پیغمبر زادن. قدرت باور شاید انتهای این کلید مجبورت کنه دوباره فکر کنی. پس سر نخو بگیر و با من همراه باش، چون داریم میرسیم به گنج قارون. سلام زیرسی. وای، تبریک میگم، رسیدی به کلید 7 گنج. شنیدی میگن نیمه پر لیوانو ببین نه نیمه خالیشو؟ چرا گاهی نگاه ما به یه موضوع یکسان متفاوته؟ چطوری بعضیا از تو دل فاجعه فرصت شکار میکنند؟ آیا واقعا امکان داره دلیل گره های زندگی باورهامون باشن؟ با من همراه باش. قبل از جواب دادن به این سوال اجازه بده که عاقبت 155 سرنشین پرواز 1549 رو که در ژانویه 2009 از نیویورک به مقصد سیاتل به پرواز در اومد رو برات تعریف کنم. این هواپیما بلافاصله بعد از پریدن به دسته از پرنده‌ها برخورد میکنه و قدرت مکندگی موتور اونا رو درون خودش میکشه. ولی این اتفاق باعث از کار افتادن هر دو موتور میشه و کاپیتان سالی ناچارن برای نجات مسافران تصمیم میگیره روی رودخانه نزدیک منهتن که رودخانه هادسون باشه فرود اضطراری داشته باشه و خوشبختانه موفقم میشه و این واقعه به معجزه هادسون معروف میشه. اما اصل داستان اونجاست که سرنوشت سرنشینان بعد از حادثه به کل عوض میشه و بسیار از اونا دچار افسردگی فوق‌العاده شدید میشن که مشکلات روانیشون حتی اونا رو تا مرز خودکشی میبره، چون فکر میکردن آدمای بدشانسی هن که این اتفاق براشون افتاده و یه نفر اونا رو طلسم کرده. اما عده‌ای از اونا کاملا برعکس فکر میکردن برگزیده خدان و این شانس دوباره برای زندگی، یعنی مأموریت بزرگی به اونا سپرده شده، پس باید دست بجنبونند. این موضوع نظر روانشناسا رو به خودش فوق‌العاده جلب کرد که چطور ممکنه که یه حادثه یکسان اینقدر بتونه تأثیر متفاوتی رو افراد بذاره. بعد از مطالعات به این نتیجه رسیدن که همه دستاوردهای آدما نشأت گرفته از برداشتیه که از تجربه هاشون دارند. همه زندگیتون، همه دستاورداتون، واقعیت زندگیتون نتیجه برداشتیه که از تجربه هاتون داشتین. یه حقیقتی برای شما اتفاق افتاده، بعد حالا هر کدوم از شما یه برداشتی داشتید از اون و اون برداشت واقعیت زندگی شما رو ساخته. میبینی میگم باید ذهنت گرم بشه واسه اینه. بعدم بهش میرسیم، حالا خیلی به خودت سخت نگیر. فقط بدون که یه حادثه‌ای بوده و یه سری از مسافرها یه برداشت داشتن و یه سری هم یه برداشت دیگه. یه عده‌شون پوزیتیو بوده، یه عده‌شون نگاتیو بوده. خب چرا اینجوری میشه؟ چون هر کس نظام فکری متفاوتی داره دیگه. چون باورهای اساسیمون یا کور بلیفزمون با هم فرق داره. خانواده‌مون، تحصیلات، دوستان، رسانه، فرهنگ و سنت‌های پیرامونمون ورودی‌هایی به مغز ما هستن که حالا مغز ما طبق توانایی‌ها، صفات ذاتی و استعدادهامون اونا رو پردازش میکنه و خروجی یا باوری به وجود میاد که مختص خودمونه و منحصر به فرده. چون مغز ما همواره داره ثبت اطلاعات میکنه دیگه و مشکل اینجاست که نمیدونه چی خوبه و چی بد و بستگی به تو داره که چه اطلاعاتی بهش میدی، چون طبق غریزه مغز فقط و فقط بقا مهمه و گمان میبره که اطلاعاتی که جلو روش گذاشتی زندگی ایمن‌تری برات میسازه و این سبب ساخته شدن حاشیه امن یا کامفورت زون مغز توه. مغز تو طبق اطلاعاتی که از بعد تولد تا الان به دست آورده و برداشتی که از اون اطلاعات داشته یه محیطی میسازه که به تو اطمینان خاطر میده. جاهایی که میری، حرفایی که میزنی، عادتها و رفتارهایی که داری،
آدمایی که باشون در ارتباطی و همه اطلاعاتی که داری توش هستن و توسط مغز تو پذیرفته شده و امن محسوب میشه. چون همونطور که گفتم مغزت نمیخواد که بقا در خطر بیفته و خب این از همون دوران غارنشینی به قوت خودش باقیه و اصلا هم هیچ تغییری نکرده. اما دنیای امروزی طوریه که لزوما کارهای جدید کار خطرناک نیستن که دیگه، اینو ما میدونیم. ولی روانشناسی تکاملی میگه مغزت نمیتونه اینو تشخیص بده، چون هنوز کداش مال دورانیه که آدما حتی برای یک وعده غذا از غار بیرون میرفتن دیگه و ممکن بود حتی کشته بشن و دیگه بر نگردن. طوری که تو مثلا جدیدن تصمیم میگیری بری کلاس زبان، میدونی چرا روزای اول اینقدر سخته و حتی استرس داری؟ چون مغزت ناموسی قضیه رو جدی گرفته و فکر میکنه که این کار تو رو آقا به کشتن میده و میگه دوباره برگرد به غارت، دوباره برگرد به غار، نرو انگلیسی یاد بگیر، همین که یاد نداشتی مثلا چش بود، حالا یاد نگیر. چون مغزت نمیتونه تشخیص بده. بنابراین تنها راه اینه که تو به اون کار ادامه بدی تا اطلاعات تکراری ثبت بشه. دقت کن، اونقدر اطلاعات تکراری ثبت بشه و اونقدر اطلاعات تکرار بشن تا جریان عصبی مربوط به اون شکل بگیره و در نتیجه اون کار میشه جزء حاشیه امنت. اوکی، میشه جزء حاشیه امنت. اینقدر اون کار رو انجام میدی، اینقدر مثلا با استرس مثلا میری سر کلاس که مغزت باورش میشه که اونقدر خطری نداشت و خب حاشیه امن تبدیل میشه دیگه. قطعا برای تو هم پیش اومده این اتفاق که مثلا تو 3 ساعت در روز گیم میزنی، حالا به خودت میگی 3 ساعت گیم زدم نوش جونم، یه نیم ساعتم برم فلان کار رو انجام بدم دیگه. و متاسفانه چند روز میگذره و هنوز اون کار رو نکردی و بهانت هم اینه که وقت نشد. چطور واسه اون 3 ساعت گیم خیلی شیک و مجلسی وقت داشتی؟ چون اون 3 ساعت گیم تو حاشیه امنت بوده ولی اون نیم ساعت نه. بچه‌ها فرمولا طلایی ها بنویسید. با دونستن همین موضوع از این مرحله میتونی بهره بری چند برابری داشته باشی. البته این که چطور طاقت بیاریم کارهای جدید رو انجام بدیم و خب ما مفصل در مراحل پیش رو بهت میگیم. آره بابا، من هی میگم بهت به گنج قارون داریم میرسیم ولی تو خب هنوز باور نکردی دیگه. پس تا اینجای کار فهمیدیم واقعیت برداشتیه که ذهن ما از حقیقت داره و برداشت ها برآورده از باورهامون هستند. اگر واقعیت خوشایندی از زندگی نداری پس بهتره باوراتو دوباره بررسی کنی. چه چیزی باعث میشه کیفیت زندگیت یه جا قفل بشه و درجا بزنی؟ و اینکه حتما ورودی‌های ذهنتو یه بار دیگه کنترل کن و دست کم نگیر. همونطور که گفتم مغز خوب و بد و تشخیص نمیده و تویی که باید حواست باشه با کیا معاشرت میکنی، تغذیت چطوریه، اینکه چه کسانی رو الگو قرار میدی، چه چشم اندازی داری و هنوز اگه چشم انداز خب نداری که باید بری شاکلیت دوم و سوم ببینی دیگه. اینو 1000 بار بهت گفتم دیگه. و وضعیت کنونی تو عبارت از چیزی که رقم خورده و واکنش تو نسبت به اونه. شاید الان بگی نه فلان اتفاق تقصیر من نبود و منو کلی عقب انداخت. درسته شاید مقصر تو نبودی، اما خب مشکل تو که هست. پس به جای اینکه فکر کنی قربانی شدی خودتو مسئول بدون و بگو که اوکی اشتباه از من نبود ولی چطوری میتونم شرایطو مدیریت کنم و اگه اشتباه از تو بوده که خب از خودت بپرس دیگه کجای کارم ایراد داشت، چه درسی از این اتفاق گرفتم، چطور میتونم ازش در آینده جلوگیری کنم. چون به قول ری دالیو منتور مورد علاقه من و همچنین سرمایه‌دار به نام آمریکایی که تو کتاب پرینسیپلز میگه Pain plus reflections equals progress.
یه دردی، یه مشکلی، یه اتفاقی برای تو پیش اومده، مهم نیست که تو مقصری یا نه. مهم اینه که به تو مربوط میشه و دامن تو هم گرفته. پس بلند شو، خودت یه کاری کن. کسی دلسوزتر از تو برای تو نیست. هی تا تقی به توقی میخوره، میگی اینجا ایرانه و نمیدونم اینجا تو ایران نمیشه و چرا من ایران به دنیا آمدم. خب واقعا این وضع بهتر میکنه؟ چند تا همسن تو همین الان تو ایران دارن 50 تومن مثبت 50 تومن تو ایران دارن پول در میارن، درآمد دارن. همشون باباشون پول دارن، همشون دوز زنن. عادت داری اصلا کلا فکر کنم اینجوری خودتو قانع کنی. تو این مرحله یه تمرین میخوام بهت بدم و مأموریت اینه که شعاع محدوده امنتو مشخص کنی. ببینی که تا کجاها بری برات امنه، چه کارهایی بکنی یا با کیا معاشرت کنی برات امنه. محدوده امنتو مشخص کن. تا حالا مثلا چه رستورانایی رفتی با خیال راحت اونجا غذا خوردی؟ مثلا چه جاهایی با خیال راحت میری؟ با چه آدمایی با خیال راحت صحبت میکنی بدون اینکه استرسی داشته باشی؟ حاشیه امنتو مشخص کن. و دومی که همین وضعی که الان درش هستی، واقعا مثل یه آدم بالغ بشین، تحلیل کن، ببین اگه اوضاع خیته مشکل از کجاست. اوکی، مخلص شما مویی. مرحله 7 به پایان رسید. راستی یه ویدیو مکملم برای این کلید از دکتر جو دیسپنزا تو کانال تلگرام باشگاه زیرسی گذاشتیم. اونم اگه ببینی قشنگ مطلب برات جا میفته. لینک تلگرام که خب تو دیسکریپشن ویدیو هست. و اینکه دستخوش دیگه رفیق، هر روز یک کلیدهای بیشتری رو جمع میکنی. با اینکه میدونم که میتونستی وقت تو صرف یه کار دیگه کنی، ولی خب هزینه فرصت رو در این دونستی که بیای اینجا و یک قدم به سمت خودت برداری. پس مطمئنم که خودت میدونی که باید به همه زیرسی‌هایی که میشناسی ویدیو رو بفرستی. قدرتو بدون. چاو چاو.